با نام یاد خدا شروع میکنیم اولین جلسه آموزشی گل‌های قلاب بافی رو با بافت شکوفه ساده. برای بافت این گل ما احتیاج داریم به یه دونه ماجیک رینگ که به خیلی ساده به این شکل درست میشه. یه حلقه درست میکنیم، از داخل این حلقه یه زنجیره بیرون میکشیم، با یک زنجیره دیگه اینو فیکس میکنیم. این میشه یه زنجیره، 2 و 3 زنجیره میزنیم، یه دونه پایه بلند، یه دونه دوبل و 2 مرتبه یه دونه پایه بلند و با 3 زنجیره روی حلقه جادوییمون یه بست میزنیم به این شکل، محکمش میکنیم. برای 5 تا گلبرگ که ما نیاز داریم همین کارها رو تکرار میکنیم. 3 تا زنجیره، پایه بلند، دوبل، پایه بلند و 3 زنجیره کارمون رو به آخر میرسونیم و بست. 3 زنجیره بلند، دوبل، بلند و با 3 زنجیره به حلقه مرکزی بست میزنیم. سه زنجیره بلند، دوبل، بلند و 2 مرتبه 3 تا زنجیره. یه دونه گلبرگ دیگه نیاز داریم که ببافیم. سه زنجیره بلند، دوبل و 2 مرتبه پایه بلند و با 3 تا زنجیره به نخ مرکزیمون بست میزنیم. وقتی بستمون رو زدیم یه دونه زنجیره دیگه میزنیم، یه چند سانتی نخ رو نگه میداریم، بقیه رو کوتاه میکنیم. حلقمون رو میکشیم، نخ حلقه ابتدای کارمون رو به این شکل ساده ترین شکوفه قلاب بافی رو میبافیم. نخ ماجیک رینگمون رو که کشیدیم از بین چند تا پایه عبور میدیم که از راه مشخص نباشه، که کارمون تمیز و محکم بشه. بعد میتونیم یه بست بزنیم به این شکل
که در آوردیم، حلقه رو که در آوردیم با نخ تو مرتبه میکشیم و حالت گره براش ایجاد میشه به این شکل و کوتاه کنیم. اینم نخی که باش میبافتیم هست. این رو هم به همین شکل میاریم پشت کار. از بین چند تا پایه عبور میدیم. این تمیزکاری گره ها، نخ ها و چیزای دیگه پشت قلاب بافی خیلی خیلی مهمه. یعنی به نظر من کاری درسته که پشت کار هم به تمیزی و قشنگی روی کار باشه. بعضیا میبینم پشت کار پر از گره، پر از نخای آویزون و بکشی 4 بار اون گلم بشوری، مطمئن باشید که اون گل شکافته میشه و خراب میشه. ولی شما کارتون رو درست انجام بدی هیچ وقت هیچی نمیشه. اگر خیلی دیگه حساس هستید میتونید سر نخا رو با یه قطره چسب سر جاشون فیکس کنید و به این شکل کار رو جمع کنید.